حرومزاده تر و بی‌شرف‌تر از این کسی که تو این فیلم میخوام بهتون نشون بدم وجود داره واقعا؟ نظرتون رو کامنت کنید. آقا محمد حمله شریعتی تهران رستوران دارم، خب میتونی حرکتی برام بزنی؟ بابته ببین ما اداره مغازه و کرایه‌مون خیلی رفته بالا. خب یه بنده خدای گفت شما گوشت خر و الاغ می‌خورید. قیافه من گوشت خر فروخته می‌خوره. دقیقاً گوش کن، من طرف حمیدسیا میام. حمیدسیا رو که بریم می‌شناسی؟ بریم. خب من یه حرکتی برام میزنی. ببین میتونی برام گوشت خر و الاغ اوکی میگم، ولی من فهمید بپرسین چیزی 2 تن نمیدم. انبار داری؟ ببین تو به رستورانا میدی دیگه. آره رستوران بالا میگیرن، چند تا با هم میگیرن تو. یعنی یه تون دارن آره گوشت دیگه، خر چند تا با هم میگیرن. خدای داری جدی میگی؟ آره جدی دارم. ناموسن بی شرفی. خب دوست داره تو بسر خوب. دقیقاً با سعادت تو من میدونی با کی داری حرف میزنی؟ تو جان قبول میکنی که برداری دست مردم گوشت خر و الاغ بدی؟ کدوم بی شرفی اینو قبول میکنی؟ مردم خودشون میخوان. 40 کباب 50,000 میرن میخورن، برای چی میرن میخورن؟ کاسبی که بیاد 40 کبابشو بده 400 تا میری بخوری؟ سر سفرهش میتونی ببری. نزن تو صورت من که، ولی شرف داشته باش. تو گوشت خر و الاغ داری خود سومان داریم خورد این مردم بدبخت. دیگرشو دارم به تو هم هیچ ربطی نداره. هر کاری دلت میخواد بکن. سمت من ندل روزت میریزم بیرون. تو رو جان عزیزاتون این فیلمو بفرستید واسه همه که اطلاع داشته باشن، از بیرون غذا نخرن. آقا یه شب خوشگذرونی باعث میشه یه عمر پشیمون بشید. از من گفتن بود. اگرم مدام احساس کسالت داری، همش خسته هستی، دلت میخواد بخوابی، زود عصبی میشی، از کوره در میری، کم حافظه و حواس پرت شدی، خلط پشت حلق داری، آب از دهانت خارج میشه میرزه روی بالش، 100% دچار سردی بدن و سردی مغز شدید. برای درمان قطعی سردی بدن اول پیج منو فالو کن، بعد کلمه سردی رو تو دایرکت ارسال کن تا راهنماییت کنم.